امروز فاقد امت اسلامی هست. کشورهای اسلامی زیادند، نزدیک 2 میلیارد مسلمان در دنیا زندگی میکنند، اما عنوان امت نمیتوان بر این مجموعه بود، چون هماهنگ نیستن، چون یک جهت نیستن. امت یعنی مجموعه انسانهایی که در یک جهت به سوی یک هدف با یک انگیزه دارن حرکت میکنن. ما اینجور نیستیم، ما متفرقیم. نتیجه این تفرق سلطه دشمنان اسلام. نتیجه این تفرق این است که فلان کشور اسلامی احساس میکنه اگر بخواد خودش رو نگه داره باید تکیه کنه با آمریکا. اگه متفرق نبودیم این نیاز احساس نمیشد. ما میتوانستیم پشت در پشت هم، دست در دست هم از امکانات یکدیگر استفاده کنیم و هم کمک کنیم یک واحد رو تشکیل بدیم. این واحد از همه قدرت‌های امروز دنیا میتوانست قوی‌تر باشه.